برکناری آرش میراسماعیلی از فدراسیون جودو، این فدراسیون رو وارد چالشی جدید کرده است. برکناری آرش میراسماعیلی از نایب رئیسی فدراسیون جودو این رشته المپیکی رو بیشتر وارد حاشیه کرده. اینجوری اگه ما بگیم بحث خاص به نظرم خوب نیستش. بالاخره ما داریم در مورد یه قهرمان ملی ما صحبت میکنیم و من به شخص اینجوری نمیپسندم. سرعت عمل رستگار رئیس فدراسیون جودو هم در نوع خودش جالب توجهه. وی حتی سرپرست نایب رئیسی رو به همین سرعت منصوب کرده. آقای میراسماعیلی هم یه قهرمانان خوب ما هستن، میشه در ابعاد دیگه از وجود ایشون استفاده کرد و خدمتتون عرض کنم الان حدود 2 ماه هست فکر کنم که ایشون از مدیریت تیم ملی رفتن کنار و آقای رستگار، دکتر رستگار خود مدیریت رو قبول کردن و ما باهاش همکاری میکنیم، هیچ مشکلی هم نداشتیم. میراسماعیلی چند روز پیش هم با محرومیت 5 سالی اتحادیه جهانی کوراش روبرو شده بود. این نامه اومده از فدراسیون جهانی کوراش، فدراسیون جودو اومده و تا اونجایی که من میدونم جاهای دیگه هم رفته. من اینو عرض بکنم همینجا خدمت همه بینندگان محترمتون که آقای رستگار در حال پیگیری هستن و دارن رایزنی میکنن که این محرومیت رو یا کاهشش بدن یا اینکه با یه جلسه ختم به خیرش بکنن که انشالله. این برای ما خوب نیستش که یه قهرمان خوبمون اینجوری توی این قضیه وارد بشه. عزل میراسماعیلی در حالی صورت گرفته که مسئولان وزارت ورزش و جوانان تاکید کردند رئیس فدراسیون حق برکناری میراسماعیلی رو نداشته. جلسه قرار بوده امروز آقای دکتر تشریف بردن وزارتخونه، مبنا همین بوده که می‌خواستن در مورد همین صحبت بکنن. این تغییر و تحولات برای ورزشی مانند جودو، آن هم در فاصله مونده به المپیک 2016 لازم بوده یا نه؟ سوالیه که جوابی براش پیدا نکردیم.